سلام و عرض ارادت، خوش اومدید به استودیو آیچوب. من خرمی هستم و تو این ویدیو میخوایم در مورد آموزش کار با میخکوب بادی با همدیگه صحبت کنیم. یه ابزاری که توی صنعت چوب کاربرد بسیار زیادی داره، میخکوب و منگنکوب در کنار هم پرکاربرد هستن. باز به نظر من میخکوب پرکاربردتره و دوستانی هم هستن که تازه به جمع ما اضافه شدن تو صنعت چوب و دوست دارن از میخکوب به درستی استفاده کنن. پیشنهاد میکنم اگه تازه این دستگاه رو تهیه کردید یا حتی خیلی وقت دارید از میخکوب بادی استفاده میکنید، این ویدیو رو تا آخر ببینید، چون میخوام اطلاعات خوبی رو با شما به اشتراک بذارم و قراره یاد بگیریم چطور اصولی، درست، استاندارد و ایمن با میخکوب بادی کار کنیم. بریم ببینیم این دستگاه چه کار قراره برای اون بکنه. همونطور که میدونید از میخکوب بادی میتونید برای اتصال دو تا قطعه چوبی استفاده کنید. حالا دو تا قطعه چوب طبیعی، دو تا ورق MDF، ورقهای مختلف چوبی، چوب به گچ، MDF به گچ، موادی از این دست که یا چوبی باشه، از مصنوعات چوبی باشه، یا اینکه حتی میتونید چوب رو به گچ هم میخ کنید و یه دستگاه خیلی پرکاربردیه. میخکوب به تنهایی کاربرد چندانی نداره، یعنی شما وقتی این دستگاه رو تو دستتون میگیرید و ماشش رو فشار میدید و حتی میخش هم توی خشاب قرار میدید، هیچ کاربردی نداره، به تنهایی نمیتونه کاری انجام بده. ولی شما با نصب کردن شیلنگ باد که متصل به یک کمپرسور هوا یا یک منبع پرفشار هوا میتونید این دستگاه رو راه اندازی کنید. ما میخوایم از مبانی ابتدایی شروع کنیم. یه مقدار ویدیو طولانیه ولی دونستنش برای کسی که تازه این دستگاه رو تهیه کرده یا میخواد حرفه‌ای با میخکوب بادی کار کنه لازمه. پس با حوصله بشینیم و این ویدیو رو ببینیم. امیدواریم که کمک کنیم هم به خودتون آسیب نزنید و هم به دستگاه و اطرافیان و پروژه چوبیتون. همونطور که عرض کردم میخکوب به تنهایی کار نمیکنه. پس ما به یک منبع پرفشار هوا نیاز داریم. به چه مقدار فشار هوا نیاز داریم؟ اطلاعات مورد نیاز برای فشار مناسب هر دستگاه توی کاتالوگش یا اون پلاک یا اون نوشته‌ای که روی دستگاه هست نوشته شده. ببینید مثلا روی این دستگاه الان میخونم براتون. ببینید حد اکثر فشاری که میتونید بهش بدید برای اینکه کار کنه 120 PSI. اینجا هم اون عدد نوشته شده. ببینید میگه ماکسیمم فشاری که شما میتونید بهش بیارید از نواحی فشار هوایی که میتونید بهش وارد کنید 120 PSI. ما نگاه میکنیم 120 PSI چند بار میشه؟ حدوداً 9 بار. 8.5 تا 9 بار. و میگه عددی بین 60 تا 100 PSI عدد مناسبی هست برای این دستگاه. اگر کمتر از این مقدار باشه میخ به درستی شلیک نمیشه، میخ گیر میکنه توی دستگاه و کلی اتفاق دیگه. اگر عدد بیشتر از این مقدار باشه اون هم در بلند مدت اذیت میکنه، باعث خرابی میشه، باعث ایجاد فشار زیاد به پیستون و اورینگیا و اتصالات و تجهیزات داخل میخکوب میشه. پس ما فشار رو فهمیدیم چه مقدار هست. چی کار میکنیم؟ میایم روی کمپرسور هوا، بعد اینجا فشار هوای مورد نیازمون رو تنظیم میکنیم. یا روی کمپرسور هواتون یه پیچی هست که شما با چرخوندنش میتونید این کار انجام بدید و تنظیم کنید فشار هوای خروجی رو، یا اگه کمپرسور هواتون این قابلیت رو نداره یه کاری انجام میدید، یه رطوبتگیر یا تله رطوبتگیر روی دستگاه نصب میکنید یا در مسیر شیلنگ خروجی هوا نصب میکنید و اونجا میتونید فشار هوا رو تنظیم کنید. مورد بعدی که باید بهش توجه کنیم و سوالی که خیلی پرسیده میشه اینه که چه کمپرسور هوایی مناسب میخکوب ماست. ببینید یه میخکوب به 60 تا 100 PSI فشار هوا نیاز داره. حالا شما اونو میتونید با کمپرسور هوای 50 لیتری تهیه کنید یا 25 لیتری یا کمپرسور 100 لیتری، 250 لیتری، 500 لیتری و 1000 لیتری. مهم نیست چه دستگاهیه. شما محاسبه میکنید به چه مقدار هوا نیاز دارید. مثلا اگه 10 تا دستگاه با هم کار میکنه
اون زمان حداقل شما به یه کمپرسور 500 لیتری یا 1000 لیتری نیاز دارید، چون شما دارید صنعتی کار میکنید. اگه یه دستگاهه خب اون باز داستانش متفاوته. اگه توی کارگاه هستید میتونید یه کمپرسور 100 لیتری تهیه کنید، خیالتون راحت باشه که یه حجم هوای مناسبی هست، دستگاه مدام استارت نمیکنه، یا حالا 250 بالاتر اگه دوست داشته باشید، زیاد باشه مشکلی نداره، ولی اگه کم باشه ممکنه اذیت بشید. اگه میرید سر ساختمون نصب انجام میدید، مثلا نصب حالا دیوارپوش چوبی، لمبه چوبی، قرنیز چوبی، کفوشای چوبی، اونجا شاید مجبور باشید از کمپرسورهای حجم کمتر استفاده کنید، هم سبک باشه بتونید بذارید تو ماشینتون هم نقل کنید، همین که موقع جابجایی توی پروژه نیاز نباشه چند تا نیرو درگیر بشن. الان مثلا همین کمپرسور هم واقعا یه نفر بخواد بلند کنه کار سختیه، ولی با چرخایی که داره شما میتونید اون عملیات حرکت دادنش رو به راحتی انجام بدید. ببینید دوستان، من دارم تو این ویدیو نه تنها شما به موضوع کار با میخکوب بادی اشراف پیدا میکنید، تجربیاتی که خودم داشتم رو دارم باهاتون به اشتراک میذارم، برای اینکه بدونید چطور شما بتونید بهینه کار کنید و عالی. مورد بعد، بعد کمپرسور هوا درایر هست. درایر یا رطوبتگیر یا تله رطوبتگیر، اینا یه مقدار متفاوته. ببین درایر با رطوبتگیر فرق داره. رطوبتگیرها همین سیستمای رطوبتگیرای دوقلو و تکی هستن که البته یه قولش رطوبت میگیره، یه قول دیگه مربوط به یه موضوع دیگه که بعداً بهتون میگم، ولی خب در حد تله رطوبتگیره. خشک کننده هوای خروجی از کمپرسور نیست. و یه چیزی بگم، تو دستگاه‌های بادی، چه پیچ بند بادی باشه، چه سنباده لرزون بادی باشه، پولیشرهای بادی باشه، هر چیزی که بادیه، اون زمانی که فشار هوا میاد خیلی خوبه، ولی وقتی این فشار هوا با آب یا رطوبت ترکیب میشه نابود میکنه دستگاه رو. باید فاتحه دستگاه رو بخونید و این مورد خیلی مهمه، نباید نسبت بهش بی‌تفاوت باشید. اگه بتونید بعد کمپرسور هواتون درایر نصب کنید، یه مقدار هزینه‌اش بالاتره، ولی میشه به عنوان یه راهکاری که در بلند مدت از ابزاراتون حفاظت میکنه بهش فکر کنید. اگرم نشد، ما یه لول میایم پایین‌تر، از همین رطوبتگیرای معمولی که توی بازار هست استفاده کنید و لذت ببرید. مورد بعدی شیلنگ هوا هست. برای اینکه شما هوا رو از کمپرسور به دستگاه منتقل کنید، نیاز به یه شیلنگ هوایی دارید. این چیزی که الان دارید اینجا میبینید. مدل‌های مختلف شیلنگ هوا هست که شما میتونید با توجه به نوع نیازتون ازشون استفاده کنید. همین شیلنگ‌های استانداردی که معمولاً زمانی که میخکوب بادیو خریداری میکنید همراهش هست کفایت میکنه. اگه نه دوست داشتید طول بیشتری داشته باشید، میتونید از شیلنگ‌های صنعتی که توی بازار هست، ابزار یراقی‌ها دارن، در هر طولی دوست دارید انتخاب کنید. هم اونها یه مقدار سنگین هستن، کار رو براتون سخت میکنن، نمیتونید اون انعطاف پذیری توی کار رو ندارید مثل این شیلنگ های فنری، ولی عمرشون فوق العاده است. اینا بعد یه مدت خراب میشه، ولی خب قیمتشون هم به صرفه است. اگه خراب هم بشه زیاد به چشم نمیاد اون عددی که پرداخت میکنید بابت خرید یه شیلنگ فنری. نکته بعدی که باید به اون توجه کنید، میخ مناسب هست. ببینید توی بازار یه سری میخ‌های هستن، بهش میگن میخ F یا اسکا هم بهشون میگن. این میخ‌ها یه همچین شکلی دارن و استاندارد هستن برای میخکوب‌های معمول توی بازار، همین میخکوب‌هایی که نجارا دارن استفاده میکنن. اگه بخواید پالت کار کنید یه مدل میخه، اگه بخواید مثلا میخای سوزنیه، یا مثلا بهش میگن میخ نامرئی، میخ سوزنی، میخ پلاستیکی، برای سری سازهایی که نمیخواید سازه زیاد قرار نیست وزن زیادی رو تحمل کنه، قرار نیست فشار زیادی بهش بیاد و میخوای سوزنی بسیار ریز کار میکنه که اونا گیجشون مثلا میشه گیج 23 و اون لولش فرق داره. نوع میخکوبی هم که شما انتخاب میکنید متفاوت هست. معمولا میخکوب‌های رایج توی بازار گیج 18 هستن و شما میتونید از میخای F، حالا از F 16 تا F 55 یا 50 استفاده کنید. مثلا توی این دستگاه شما میتونید از میخای طول 15 میلیمتر تا 55 میلیمتر رو توی خشاب این دستگاه قرار بدید ازش استفاده کنید. پس مورد ببینید این که چه میخایی میخواییم، چه مدل میخایی هست توی بازار، چه مدل میخکوب هایی هست توی بازار،
یه خودش یه ویدیو کامله، حتما در موردش با شما صحبت میکنم. مثلا شما این دوتا میخکوب در کنار همدیگه میبینید خیلی شبیه به هم هستن، اما یه سری تفاوت‌های ریزی دارن، اونم از نظر نوع میخی که میتونید توی این دستگاه بذارید. مثلا این دستگاه گیج 16 و این 18، کامل بهتون توضیح میدم در ویدیوهای آینده، یا سرچ کنید. الان احتمالش داره، احتمالش وجود داره که این آموزش الان توی کانال یوتیوب ما آپارات یا وبسایت آیچوب الان وجود داشته باشه. پس مورد بعدی میخ هست. انتخاب میخ با توجه به نوع پروژه شماست. مثلا اگه من یه ورق MDF 16 میلیمتری دارم و قراره ورق MDF رو میخ کنم به یه سطح دیگه ای، باید در نظر بگیرم که عمق لایه اول من یا ضخامت لایه اول من 16 میلیمتره، پس من نمیتونم از میخ 16 استفاده کنم، چون وقتی میخو میکوبم نمیرسه یا در حدی که یه خراش کوچیکی ایجاد کنه روی سطحم و باید برم بالاتر، حداقل یه سانتی متر باید بره توی کار. بازم بسته به نوع پروژه است، اصلا نمیشه نظر خاصی داد یا به صورت قطعی بگیم یه عدد مشخصی است. ولی مثلا میگم اگه چوب زیری که من دارم ضخامتش 10 سانتی متر باشه، من میتونم از میخ 55 میلیمتری هم استفاده کنم، ولی ممکنه اصلا بار زیادی روی کار نباشه. من میتونم یه ضخامت 16 میل دارم، مثلا بیام از میخای 30 استفاده کنم که حدودا 14 میلیمترش بره توی سطح مورد نظر من. پس انتخاب نوع میخ هم مهمه. اگه میخکوب استاندارد موجود توی بازار دارید، همین میخای F یا اسکا از 16 میلیمتر تا 55 میلیمتر میتونه انتخاب خوبی باشه برای کار شما. این بود تجهیزات مورد نیاز برای اینکه اصلا شما با این دستگاه بتونید کار کنید. حالا بریم سراغ این که با میخکوب ما چطور میخ رو بکوبیم، چطور آماده بشیم برای استفاده از دستگاه. توی این مرحله باید آماده کنید دستگاه رو برای اینکه ازش استفاده کنید. تجهیزاتمون آماده است، دستگاه باید آماده بشه و بعد بریم برای روش میخکوبی. تا به اینجای کار به هیچ عنوان میخکوب رو به منبع هوا یا در واقع به شیلنگ هوا متصل نکنید، به هیچ عنوان. برای اینکه از دستگاه استفاده کنید، دستگاه رو که از جعبه ابزارتون آوردید بیرون، اول از نظر شکل ظاهری بررسی کنید. ببینید محل اتصال پیچ‌هایی که اینجا وجود داره آیا درست هست، شکستگی نداشته باشه، لقی نداشته باشه، خشاب. عرضم به خدمت شما این بخش نازل دستگاه، قسمت دماغه دستگاه، اینا همه چی درست باشه، اتصالاتش پیچاش محکم باشه، زامن دستگاه عملکرد درست داشته باشه، وقتی فشار میدی برگرده. اگه زامن دستگاه برنگشت سر جای خودش، این ایراد داره و خطرات جبران ناپذیری رو برای شما ممکنه به وجود بیاره. از نظر ظاهری خشاب بررسی کنید، ببینید خشاب درست هست، اتصالاتش درسته، درپوش خشاب درست بسته میشه یا نه. ماشه رو چک کنید، ببینید ماشه ایرادی نداشته باشه، فنرش درست کار کنه، خودش نره پایین و مواردی از این دست. نکته بعد اینه که ورودی هوا رو باید چک کنید. قبل اینکه از دستگاه استفاده کنید، با یه بادپاش کل دستگاه رو تمیز کنید، چه خاکی داشته باشد چه نداشته باشد. چرا؟ چون ممکنه حشره‌ای، یه غباری، چیزی از قبل رفته باشه داخله ورودی هوا و شما الان مستقیم فشار هوا رو بس میکنید و این در اثر شلیک اون کثیفی، زباله، گرد و غبار میره توی پیستون و اورینگی و اینها همه رو نابود میکنه. پس ما یه بار کل دستگاه رو باد میگیریم، چه خاک داشته باشد چه نداشته باشد. سرویس ورودی هوا رو جدی بگیرید. مرحله بعد خشاب باز کنید، میخو ازش خارج کنید و بررسی کنید. هم از نظر ظاهری بررسی کنید که زباله خرابی چیزی نباشه، همین که با فشار باد اون گرد و خاک اضافی رو از داخلش پاک کنید. مرحله بعد شما باید یه تقویمی برای خودتون داشته باشید یا یه نوشته‌ای داشته باشید، یا حالا مطمئنا توی ذهن اگه بسپارید
بعد یه مدتی فراموش میشه، که شما دستگاه رو هر چند وقت روغن کاری میکنید با توجه به اون دستورالعملی که شرکت تولید کننده برای استفاده از میخکوب بادی میده که تو کاتالوگ دستگاه هست. اگه نباشه پس دستگاهتون دستگاه درست حسابی نیست و سرچ کنید، بپرسید، زنگ بزنید از فروشنده بپرسید. پس بدونید که شما باید روغنکاری دستگاهتون تو چه مرحله ای هست و چه زمانی باید روغنکاری کنید. اگه تازه روغنکاری کردید که حله، ولی اگه روغنکاری نشده یک یا دو یا سه نمیدونم هر مقداری که شرکت تولید کننده به شما پیشنهاد کرده، روغن بچه کنید داخل ورودی هوا و شروع کنید به کار کردن. معمولا به تایمه، معمولا شما مثلا اگه یه ساعت، دو ساعت، سه ساعت استفاده کنید یا مثلا اگه 1000 تا شلیک کنید، یه قوانینی وجود داره که شرکت های تولید کننده بهتون میگن. روغنکاری زیادی هم نابود میکنه دستگاه رو. یه سری دستگاه ها اصلا نیاز به روغنکاری ندارن، پس خیلی مراقب باشید تو این مورد. عموما نیاز به روغنکاری دارن. بعد از اینکه روغنکاریتون تموم شد، باید میخ رو جایگذاری کنید. ببینید برای اینکه میخ رو جایگذاری کنید، ببینید تا اینجای کار هنوز شیلنگ هوا متصل نشده به هیچ عنوان، در زمان جایگذاری میخ شیلنگ وصل نباشه به دستگاه، و اگر هم میخواد باشه دیگه باید خیلی مراقب باشید برای استفاده از دستگاه یا عوض کردن میخ. خشاب باز میکنید، معمولا خشاب ها زامن دارن، یا بغلشونه یا جلوی دستگاه یا سمت چپ سمت راست پشته یه زامنی وجود داره، زامن رو فشار میدید و باز میشه. حالا میخوایم میخو قرار بدیم توی دستگاه. من دارم خیلی ابتدایی توضیح میدم چون نگاه من اینه کسی که داره این ویدیو رو میبینه ممکنه تازه برای اولین بار بخواد از میخکوب استفاده کنه. اگه تا الان راضی بودید لطفاً کامنت بذارید، لایک بذارید و لایک کنید، کامنت بذارید، به اشتراک بذارید ویدیومونو و به ما انرژی بدید روحیه. حالا میخوایم میخ رو بذاریم سر جای خودش. ببینید میخ ها یه ویژگی دارن، این خشاب های میخ. ببینید یه خشاب، اولا که ما میگیم گیج 18. گیج 18 چیه؟ این رو میگم خوش به حال دوستانی که تا الان دارن ویدیو رو میبینن و میخوان تا آخر ببینن. گیج 18 به تعداد میخ ها در یک اینچ گفته میشه. مثلا اگه میگن 18 یعنی 18 تا میخ در یک اینچ قرار گرفته کنار هم، و هر چقدر گیج عددش کوچیکتر باشه میخ کلفت‌تر میشه، هر چقدر گیج عددش بزرگتر باشه میخ نازکتر میشه. خب میخای ویژگی دارن، مثل میخای استاندارد یه نوک تیزی دارن، یه سر پهن. حالا توی میخای سوزنی این چنینی یه مقداری اون سر پهنش کوچیکتره، ولی ملموسه، کاملا مشخصه. من قسمت نوک تیزشو میذارم جلو که میخواد بره توی چوب، سر پهن رو میذارم پشت که بمونه بالای چوب. پس زمانی که میخوام جا بزنم به این صورت، این نوک تیز قسمت جلوی منه، میره جلوی دستگاه. یه نکته هم مد نظر داشته باشید. ببینید دوستان، شما زمانی که میخواید میخو جا بزنید، حواستون باید باشه که میخ نره تو این شیار مربوط به درپوش خشاب قرار نگیره. این باید دقیقاً بیاد کف کار بشینه. وقتی کف کار نشست تو اون شیار پایین خشاب، حالا میتونید درپوش خشاب رو ببندید. من تو ویدئوی قبلی که در مورد میخکوب بادی داشتیم توضیح دادم که ظرفیت خشاب چیه، چه تعدادی میخ باید بره. برید اون ویدئو رو حتما ببینید. اگه تازه دستگاه خریدید، ما 3-4 تا ویدیو برای کسایی که تازه دارن با میخکوب بادی کار میکنن یا دوست دارن میخکوب بادیشون رو به بهترین نحو ازش استفاده کنن، این 3-4 تا 5 تا ویدیو رو ببینید. حالا ویدیوهای تخصصی تر هم هست برای کسایی که دیگه واقعا حرفه‌ای شدن توی کار. تا به اینجای کار میخ رفت سر جای خودش و حالا ما میتونیم میخکوب رو تست کنیم و استفاده کنیم ازش. برای نصب شیلنگ هوا به میخکوب، اول باید فشار هوا رو چک کنیم که بین 60 تا 100 PSI باشد، بعد میخکوب رو نصب میکنیم. ببینید معمولا یه کوپلینگی وجود داره توی شیلنگ های هوای استاندارد، دیگه الان همه شده همین، مثل قدیم نیست که بست و شیلنگ و
سرشیر و اینجور چیزا داشته باشه بخواد شما از دستگاه استفاده کنید. این قسمت متحرک کوپلینگ و این یقه بیرونی کوپلینگ رو به پایین میکشید به این صورت و بعد قرار میدید داخل قسمت ورودی میخکوب به این صورت. یه صدایی میده به محض اینکه به پایین فشار دادید و با دستتون به جلو هل دادید کوپلینگو، یه صدایی میده، همون لحظه باید یقه رو ول کنید. ببین به این شکل تموم شد. حالا ول هم نکردید، با دستتون هم هل بدید به بالا، کمک کنید برای اتصالش. الان این شیلنگ ازش جدا نمیشه تا چه زمانی؟ تا زمانی که شما دوباره این یقه رو به پایین بکشید. این از این. حالا دستگاه مسلح، خطرناک و آماده استفاده است. به هیچ عنوان، من تو ویدئوی قبلی هم گفته بودم، به هیچ عنوان دستگاه رو روبروی فردی نگیرید، روبروی یه سازه حساس نگیرید، شوخی نکنید با کسی. الان این دستگاه مسلح مثل یه تفنگ بادی حداقل میتونه میخ رو شلیک کنه و خدای نکرده اگه به کسی بخوره مطمئنم بهش آسیب میرسه. مراقب خودتون و اطرافیانتون باشید. خب تا به اینجای کار دستگاه آماده است، همه مواردش کنترل شده و شما میتونید عملیات میخکوبی رو شروع کنید. اما صبر کنید، عجله نکنید. شما تو این مرحله یه بار باید دستگاه رو تست کنید برای اینکه ببینید اصلا میخو درست شلیک میکنه، سایز میخ اون سایزی که میخواید هست، دستگاه عملکرد درستی داره، نشه بزنید به سازه و اونجا یه مشکلی پیش بیاد. برای همین ما از یه قطعه تستی استفاده میکنیم. حالا ترجیحاً قطعه شما باید شبیه به اون قطعه که میخواید کار میکنید باشه، ولی ما حدودی میخوایم حالا اینجا ببینیم تا چه حد این دستگاه عملکرد درستی داره. میخواید تست کنید، ببینید تا دستتون رو ماشه نباشه. چرا؟ به دلیل میگم مثلا اگه دستتون رو ماشه باشه، به هر دلیلی یه لحظه دستگاه با زمین برخورد کنه یا با بدنتون برخورد کنه، شلیک میکنه. ببینید الان دستم رو ماشه است، ببینید شلیک کرد. خیلی مراقب باشه. حالا شما تصور کنید دستتون رو ماشه باشه، یه لحظه بخوره به بدنتون یا یه لحظه بخوره به یه همکارتون. دست همیشه باید کنار ماشه باشه یا ازش فاصله نمید، به این صورت سخته. کنار ماشه باشه، هر وقت خواستی شلیک کنید دست رو بذارید رو ماشه، چون ماشهش بسیار نرمه. ببینید حالا سوال اینجاست که الان داری میزنی چرا کار نمیکنه؟ من تو ویدئوهای قبلی توضیح دادم، به خاطر وجود این زامنه. این زامن رو قرار دادن برای اینکه اگر احیانا یکی اشتباهی دستش خورد به ماشه، دستگاه شلیک نکنه یا دستگاه زمانی مسلح و آماده بشه که شما دستگاه رو قرار دادید روی قطعه کار. ببینید در این حالت الان ماشه آماده شلیک، نگاه کنید. دیدید؟ پس بسیار مراقب باشید، واقعا این دستگاه شوخی نداره. نکته بعدی که باید مراقب باشید، این توضیحاتی که الان دارم میدم خدمتتون برای کسایی که تازه دارن با دستگاه کار میکنن، میخوام یه ویدیو بسازم حرفه‌ای در مورد روش کار با این دستگاه توضیح بدم، بگم اصلا میخکوب داستانش چیه و چه تکنیکایی وجود داره در زمان استفاده از اون. پس مراقب این زامن باشید، به هیچ عنوان جهت تست، بررسی یا هر چیزی یا برای شلیک‌های بچگانه و بازی کردن‌های این چنینی هیچ وقت با دستتون نخواهید این زامن رو بکشید عقب. این کارا رو ما انجام دادیم، زامن رو بکشید عقب بعد میخو شلیک کنید. یه لحظه شاید حواستون نباشه، اون زمانی که دستتون رو میذارید روی زامن مقدارش بالا باشه و همزمان شلیک بشه و تجربهش رو داشتیم، بسیار دردناکه و امیدوارم هیچ وقت براتون اتفاق نیفته. تا به اینجای کار آماده شدیم برای شلیک کردن. برای اینکه میخ رو شلیک کنید، ابتدا روی قطعه کار تست کردیم، دستگاه عمل کرده درستی داره، مشکلی نداره. الان من میخو میکوبم، حله، مشکلی نداره. اما یه نکته وجود داره. چرا ما از قطعه کار تستی استفاده میکنیم؟ برای اینکه بتونیم عمق نفوذ میخ به سطح کار رو مشخص کنیم. یه سری ابزارهایی یه سری ابزارهایی
مثل این میخکوب. ببینید زیرشون یه غلطکی دارن. حالا این غلطک، این پیچه میتونه بغل باشه، میتونه زیرش باشه. ببینید دوستان، الان من میخوام توضیح بدم اینو، از در واقع نیروی باد، از اون شیلنگ باد کشیدم من، چون برای مهمه ایمنیم تامین بشه و آسیبی نبینم. یه غلطک اینجا وجود داره که شما با چرخوندن این غلطک مشخص میکنید یا محدود میکنید مقدار نفوذ سوزن میخکوب به داخل چوب رو. یعنی شما میتونید کاری کنید که میخ 2-3 میلیمتر 4 میلیمتر بره توی سطح کارتون، یا میخ هم سطح با کارتون باشه. اینو میتونید با این غلطکه انجام بدید. حالا همه موارد آماده است. شما باید دو تا قطعه کار رو با توجه به اون جایگاهی که دارن، اون برنامه‌ای که دارید، فیکس کنید. اصلا مثلا میخواید اینجا بچسبونید، اینجا بچسبونید، اینجا بچسبونید، یا مثلا بیاید یکم لبش رو بیاری جلوتر، تنظیم میکنید و بعد با یه گیره یا با دستتون قطعه کار رو نگه میدارید، دماغه میخکوب رو قرار میدید روی کار، با دست فشار میدید که اون زامن فعال بشه، زامن بره به پایین و الان ماشه آماده است، مسلحه، و بعد شلیک کنید. نکته مهم، دستگاه رو تا میتونید قشنگ قرار بدید روی کار، فشار بدید. روی چوبهایی مثل چوب نراد این فشار دادن زیادی یه مقدار ممکنه کار رو زخمی کنه، اونجا مراقب باشید، یه مقدار فشار رو کمتر کنید. ولی تو چوبهایی مثل راش و بلوط و گردو مشکلی به وجود نمیاد. برای چی میگیم فشار بدید؟ چون اگه فشار ندید دستگاه پس میزنه به سمت بالا و وقتی روی کار دست میکشید مقداری از میخ میزنه بالا. مثلا اینجا الان نگاه کنید، حدودا 1 میلیمتر این میخ اومده بالاتر از سطح کار، چون من بی‌حوصله و بدون برنامه شلیک کردم. نکته بعد که خواهش میکنم مراقبش باشید و اتفاقی که برای من رخ داده اینه که دستتون رو نزدیک دماغه نذارید. مثلا برای اینکه قطعه کار رو بخواید نگه دارید دستتون رو ببرید نزدیکش. شاید شما بگید میخ مستقیم میره و مشکلی ایجاد نمیشه، ولی من میگم، منم یه روزی مثل شما فکر میکردم، ولی توی میخهای بلند مثلا مثل میخ 5 ممکنه میخ بره پایین، برخورد بکنه به گره و دوباره در هزارم ثانیه میخ بر میگرده به سمت بالا و برخورد، شانس بیارید برخورد نکنه با دستتون، و برخورد میکنه به همین شستی که میبینید و الان من نگهش داشتم، چون این اتفاق برای من رخ داد. یا مثلا شما میارید دستتون رو قرار میدید جلوی کار، اینجا میخو شلیک میکنید، میخ از این طرف به هر دلیلی مسیرش منحرف بشه و میخوره به دستتون. لطفاً این مورد رو مد نظر داشته باشید. یه نکته دیگه، میخکوبی استاندارد اینه که شما میخو در زاویه قائمه صاف قرار بدید روی قطعه کار. در موارد خاص شما میتونید میخو با یه زاویه ای هم شلیک کنید، ولی استانداردش اینه که شما صاف این کار انجام بدید. ببینید من الان اگه یکم دستم کج باشه، ببینید از اینجا میخ زده بیرون، کاملا مشخصه، هم در قسمت بالا میخ خوب ننشسته، هم با یه زاویه کوچولو میخ از کار خارج شده، کارمو ناقص کرده، و ممکن بود اگه دستم هم اینجا بود این باعث آسیب میشد به دستم. نکته بعدی که باید به اون توجه کنید اینه که اوایل عجله نکنید. برای میخکوبی دقیقاً نگاه کنید به نوک دماغه. ببینید ما یه زایدگی اینجا داریم، یه زایدگی اینجا هست که این زامن ماست، زبونه زامن دستگاهه، اوکی، با این کاری نداریم. اما میخ از کجا میاد بیرون؟ از این دماغه بالایی میخ میاد بیرون. پس توی محاسباتمون زمان شلیک کردن میخ باید حواسمون باشه که قراره از اینجا میخ بیاد بیرون. یه موقع نشه مثلا من بیام زامن رو قرار بدم رو این بخش و شما میخو شلیک کنید، میخ از پایین بره و اصلا به سطح برخورد نکنه. شاید اینجوری بتونم من میخ رو بکوبم، ولی بهترین حالتش اینه. همیشه سعی کنید یه دیدی داشته باشید نسبت به کارتون، نسبت به قطعه کار، نسبت به میخ، نسبت به شرایطی که دو تا قطعه کار به هم دیگه دارن. توی ویدیوهای قبلم توضیح دادم به هیچ عنوان از این دستگاه به عنوان چکش استفاده نکنید. مثلا اینجوری بخواید کارتون رو لبش رو میزون کنید و یه کلی جابجاش کنید،
من دیدم بعضی از بچه‌ها مثل چکش برخورد میکنن، یه لحظه ممکنه ماشه فعال بشه و اون تیر شلیک بشه، اون میخ شلیک بشه، برگرده به سمت شما یا برخورد کنه به اطرافیانتون. اگر هم میخواید سریع کار انجام بدید، به هیچ عنوان دستتون رو نگه ندارید رو ماشه، اینطوری بخواید میخو بکوبونید، این اشتباهه. اجازه بدید ببینید شما وقتی سریع این کار انجام میدید، این شیلنگ فرصت اینو نداره که هوا رو بیاره پشتش و میخکوبی با کیفیت خوب انجام بشه. هر زمانی که شما یه شلیک کردید، یک ثانیه اجازه بدید یه لحظه هوا پر میشه و شلیک رو انجام بدید. نکته بعد و نکته پایانی، ببینید نکته خیلی زیاد داره، من حتما تو ویدیوهای بعدی میگم، ولی برای شروع اینا رو بدونید بد نیست. ببینید شما زمانی که شلیک کردید، دستتون رو باید سریع از رو ماشه بردارید، نذارید که این ماشه پایین بمونه. این کاری که الان میخوام انجام بدم اشتباهه. ببینید این اشتباهه. شما به محض اینکه شلیک کردید تموم شد، بعد سریع دستتون رو بردارید، دستگاه دوباره بادگیری بشه، آماده بشه برای شلیک بعدی. امیدوارم که تونسته باشم به صورت ابتدایی، ساده و کامل در مورد روش استفاده از میخکوب بادی با شما صحبت کنم. میخکوب بادی کلی نکته ایمنی داره و هنوز هم شما نباید از میخکوب بادی در واقع به سادگی استفاده کنید و نسبت به موارد ایمنیش بی‌تفاوت باشید. ما تو ویدیوهای بعدی میخوایم کامل در مورد نکته‌های ایمنی با هم دیگه صحبت کنیم، ترفندهای استفاده از میخکوب با هم دیگه صحبت بکنیم، چه مواردی باعث میشه میخکوب خراب بشه و کلی نکته دیگه. آیچوب رو داشته باشید. من خرمی و همکارانم در تیم آیچوب تلاش میکنیم بهترین و نوب‌ترین آموزش‌ها رو در اختیارتون قرار بدیم. ممنون، ارادتمندم.